الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله نعمت و روزی را بر هر کس که بخواهد گسترده می دارد و یا تنگ می گیرد و کافران به زندگی دنیا شاد شدند، در حالی که زندگی دنیا در برابر آخرت جز کالایی ناچیز نیست.